Welcome to my channel. سلام تمام شوم امید منم جور باشین. اینجا گفتم کم ذره نان پخته کنم. اون را پریهیت کردم. اشتام این علی گستم تیار کردم میلم. توق منم چطور پخته میشه. فرست تایم است که من تیار منم میره. اون منی اون والا منی تاوا والا انجور کردم. زیاد جور کردم از خاطر منی زما اکسپریانس دارم. سو منی زی فرست تایم است که من تیار منم. اینا ما ترای کردم استم سبسل منم چی کار میشه. اگر خوب شه مادام فیدبک خوش مور میدیم. اگر نه بدنم نه مامادک دیگه stay tuned. در اینجا ما که است کم زر آرد خوش که گرفتم منی آون دست کدوم علی اسکیر ما درو شیپ دادن مشنا چطور شیپ بدم کی کم خوب شه باید اینالی ما منی زی کم زر آو زدم برایشی اینالی ما کوشش نم تا که یکو دیزاین بدم تا که مرکزی پخته کنه. فول رسیپی زیر ما که است برای شما تیار نم یا گودن ویدیوی دیگه ایرا می رندملی ولی گفتم قدر شما شیر کنم. امروز ما چیکار کردم بسیار خوبصورت موسم شما نشان دادم. ساعت ما خانه خود جمع کردم کم ذره اینا اینی فرست تایم ما درو ترای نم. اینا ما شما نشان میدم که چه رقم از گرما جور موشه صحیح موشه یا نموشه. این فول مزوم کدام بتر پیپر گرفتم برایش یک قطره جو اسپری کدام تیل که است کم اسپری کدام سو ما که است این علی نیره متر طرف و متر نقلی ولا کم شیپ دادم سلمونو میچی رقم مایه خو این علی ریدی است. ما میخوایم یه که است منی اون بیلم ما اون را تقریبا یک گنته پیشیر ما 60 منت پیش ما که است داغ کده بودم پریهیت کده بودم ای شده بود تا که ما آرده تر کدم چرا که اینجا یخ است علی یخ شده را از این خاطر کم ذره دیر میلگه ای شده بود باز اینالی بند شده بود اینالی تازه رو واپس داغ کدم اینالی ما تمپریچر زیر برابر نم یکو کس موقع که ما چقدر دیری را پریهیت پیشتر کنم ای دسری خودون اون شما است ماشین شما تقریبا هر رقم شما سیل کن که چقدر تایم میلگه یکو کس که است منی 15 منت مشنا منی 20 منت مشنا منی یک گنته مشنا سو ما تا که نیر اکسپریانس کدوم برای که 15-20 منت صحیح است پریهیت کنی پیشتر. برای نان باید شما یک گنته پیش انتر کن چرا که شما خبر هستین اما تندورا چقدر آتیش تیز است ایمون متر کم تیز میخواه باز متر زود خوب پخته موش از مغز پخته شنه خوبه خو خلاصه ما این هر که است دو سایت زیر داغش تا بدم اینالی جیسه که شما میگرنین درو تار بالا داغش تا بدم اینالی ما تار بال را بند منم صرف تار تاینا رادار که است ما داغ میلم نانا برایش میلم تا که تایش پخته شنه برای سر از کم ز کلر که موشنه لاست صرف بلی دا 15 منت وری باز ما این که است دبلی بالنه رادار مطلب کم کلر از خاطر کلر شی دیگه نکی استایش که پخته شد خوب از زیر گرفت بسیار خوب شمایه اینالی مایره اشتم فول درمیان چی اشتم از این خاطر نه بال هیت باید زیاد نستا هیت باید جارا اینا را توخ کن اینالی ما شیپ زیرم چینج کدوم صرف اینا دا برای از یه مادک تا اینا را دا مادک اینالی که ما فین زیر داغ اشتم اینالی تقریبا تمنی خانی 20 منت میلم یر بار مایم چیکم مونم سات نتوخ تا اینا را داغ استم بال ولایشی بند کدوم اینالی میتر وزنمونم چرکی اما خوب شه که چیزا شدم مطلب انتر هیت تیار کده منی خو و برو هیت شی که است کم نشونه ورنه باید که ما دوباره یه پری هیت کنم نال مسئله منو فرست ترای ماسته هیچ دور ماده اگه خوب شماد ما یک نوی ولوگ بلش مو تیار کدم شیر منو انشالله بس از بعد همیشه که ما یک چیز پخته منم ما اول خود ما تیار منم ما تست زور سیل منم ذائقه زور سیل منم از بعد برای یک دانه که است ویدیو تیار نم برای شما از بعد پست منم
چرا که ایتا رندملی ولا اگر ما تیار کنم اگر خوب نیم بس اشموم یه خوشمو نمایم بس خوب نیست دیگه از این خاطر. خلاصه ما اینا اینجا اشتم بس ما انتظار منم اینا پخته شنه. اینی قزبال ماده ماشاءالله بسیار خوب شماده، صحیح پخته شده، خوب نرم اومده. هی سرخ است از خاطر میدان نمیره دستای من در نخره از خاطر بازی که باز مهنت مرنگ آورده. ما این فول یک دانه ویدیو تیار نم برای شما ای تو زیر چیزای شروع میگم. اگر تنیستین ترای ضرور کنین و فیدبک خود ضرور مر بدین. تو حکن نان چقدر خوب سرد آمده. اما زیل با پخته شده خوب صحیح ولا اما زیل باش سر خوب صحیح پخته شده خوب اسپانجی آمده. اسمیل چیم فول زبردست اسمیل آمده منیشی. اینی طرف دانه زولار میکرو میدیم نه نسته میکرو منی میترسته یعنی میدستخ کم دا آوزه ده دل میکرو منی تر خوب صحیح جور منم یکونه یکوشب آرچ قص که زولا بود اون متر اون قشب کنی. بس اگر میخواین کم اسپانجی بایا بس کم ذره زولی کلان بگیرین یا پیر ام دایرهش یا پیر ام شیب زولا را یا نان را کم ذره زا بگیرین. اینالی دوم نست ما سیم پروسس کده اینا را انداز منم بس شما نشان میدم. این زولا کم ذره زا بداد. اینالی را کم امزو فلافی تاب میخوایم باید کم ذره کم خوب امزو نرم ولا باید ازو کدام نرم ترین باید دو قسم تیار کدام. اینالی بسنم در مطابق زی بس ما فلوگم تیار نم کدام میشه چطور است چطور نیه فیدبک های خم قطی میدم. اینجا ما که است سیم پروسس را منم واپس و دیگه شیم تقریبا 14 تا 15 منیت لگی دک پخته شده و نمو تریرم میلی من علی زرنا راد شرکی است اما تیار نم در تاولا راد شر ما داغشتم بالنا را گل کدوم سیم و مترین علی اشتم پخته شونه خوین علی دومش را اشتم من علی توق منم کی ایرا مزی واپسی دا منی سیم پروسس واپس ما اینجا منم تقریبا منی دا 15 منتی تیار مشنا و دیگه شی امو مکسیمم ایشم خوبش پخته شده خوب نرم آمده کریسپی آمده. ایشی هم پخته شد. خوب نانی زرد آمده ماشاءالله دیگه دواها خماری همیشه دیت خوب بلین ملاو میشه یعنی میترقد خوب صورت نیو ویلوگز خو انشالله تعالی ضرور چینل از مور لایک کین سبسکرایب کین قد دوستا و رفیقای خود ضرور شیر کین اور بیل آیکن را ضرور بزنین تاکي امو نه آرچ قزنا ویدیوز بایا مو پوست کنی در شما ول برسه. تشکر از تمام شما که می سپورت مونین ملاو میشه قد نیو ولاگ خو.